اگه از جنوب ایران فقط بندر عباس و قشم و بوشهر رو میشناسی توی این ولاگ همراهمون باش، چون میخوام یکی از با قدمت ترین بندرهای ایران رو بهتون معرفی کنیم. جایی که به شهر ثروتمندان معروف بود و پر از خونه‌های عیونی و اشرافی بوده، اما با یه زلزله همه چی خراب میشه. درود بر شما. چطورین؟ خوبین؟ به یه ولاگ متفاوت با جیتو تراول خیلی خوش اومدین. توی این ولاگ قراره بریم اولین بندر اقیانوسی ایران رو بهتون معرفی کنیم. و این بندر جایی نیست جز بندر سیراف. لوکیشن جغرافیاییش هم میشه جنوب ایران، استان بوشهر و بخش مرکزی شهرستان کنگا. بچه‌ها این بندر یکی از قدیمی ترین و مهمترین بندرهای دوره ساسانی و اوایل اسلام بوده. پس بریم ببینیم چه خبره. قبل اینکه بریم من یه چیزی رو بگم بهتون. بندر سیراف سرچ خیلی پایینی توی یوتیوب داره، اما ما چند بار اینجا اومدیم و این دفعه دیگه دلمون نیومد ویدیوشو براتون نگیریم. پس برای اینکه در حق این لوکیشن خیلی خفن اجحاف نشه، این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید که همه بدونن سیراف چه خبره. دمتون گرم. بزن بریم. سیراف کهن. یکی از ورودیای شهر سیراف میرسه به میدان شهدا. بعد از اون آبشاری که میبینی، یعنی دیدیم میرسیم به میدان شهدا و بعد مسیری رو میریم که برسیم به شهر. رنگ با این سبزی درخت‌ها و نخلا و این یعنی پوشش گیاهی خاص خود اینجا خیلی قشنگه. تقریبا 1100 تا 1400 سال پیش سیراف یکی از بندرهای خیلی مهم و ثروتمند ایران بوده. این جایی هم که الان شما می‌بینید محل سکونت اشراف و اعیان سیراف بوده. چون این بندر از نظر تجارت خیلی قوی بوده، خونه‌هاشون آپارتمانی می‌ساختن و زمین کم بوده، به خاطر این بیشتر مجبور بودن آپارتمانی بسازن، چون زمین کم بوده. اینجا بین کوه و دریا بوده، اینجوری یه نوار باریک و بلندی، بعد کوه و اینجوری خراب می‌کردن، مثل ماسوله خونه می‌ساختن. و اولین جایی هم هست که خونه‌های 3 تا 7 طبقه رو، البته اولین جا که نه، ولی یکی از اولین جاهایی که آپارتمان سازی می‌کرده. بعد شما ببین پی ساختمون بین 1100 تا 1400 سال پیش همچین چیزی بوده که یه زلزله خیلی فجیع و افتضاحی میاد سال 367 هجری قمری و اون زلزله اینجا رو همه رو تخریب میکنه و چیزی که باقی میمونه ایناست. آره اون موقع چه خفن بودن که پلکانی میساختن، خیلی خفن بودن. الان این همه یعنی مصالح که نه، این همه تجهیزات هست، باز تو ساخت و ساز ما یه جورایی ضعیفیم. بعد فکر کن اون موقع 7 طبقه طرف ساخته. ما تو تهران 4 طبقه میسازن، بغلی نشست میکنه میاد پایین. وی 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 وی. بر خیابون اصلی به سمت کوه، خیابون گلزار شهدا رو میایید بالا، این قبرستونه، اینجا رو رد میکنید
و این مسیر سنگفرش رو ادامه میدیم. خیلی ترکیب این سبزا با آسمون و کوه قشنگه. واقعا گل کاغذی ها. اینو ادامه میدیم تا برسیم به تاریخ سیراف. و سیرافی که به نظرم خیلی کم دربارش میدونیم و این حیفه. در زمان اردشیر بابکان به علت اختلال در مسیر جاده ابریشم، اردشیر به دنبال یه مسیر امن برای واردات و صادرات از چین و هند، سیراف رو به خاطر نزدیکی به امپراتوری ساسانی به عنوان مبدأ دریایی راه ابریشم انتخاب میکنه. خیلی از جغرافیانویس‌ها از سیراف دیدن کردند و همه از ثروت مردم، زیبایی بناها و گرمای شدید یاد کردند. تعداد زیاد دخمه‌ها نشان از جمعیت بالا، رونق و آبادانی این بندر در گذشته‌های دوره. گل کاغذی ها رو نخور. چرا گل میخوره؟ چه خوشگله. همه گلا رو خورد. خار نداشت. اون مسیر رو میایید بالا، یه همچین فضای اینور پارک توریه و اینجا رو میایید تا برسید به آثارهای تاریخی و بی‌نظیر شهر سیراف. وای خیلی قشنگه. اینجا منطقه دستکندهای ذخیره آب سیراف بوده. یعنی حالا بیاین جلوتر میبینید این دخمه ها رو ایجاد میکردن که آب بارون رو ذخیره کنن. چه جالب. ولی بعدن میگن که اون تایمی که تا اون اومده، به خاطر اینکه مجبور بودن دست جمعی رو با سرعت بالا خاکشون کنن، قبرشون کنن، میریختن تو اینا، همونجا دفنشون میکرد. واو خیلی ارتفاعش زیاده. خیلی زیاد. یکی از در واقع سازه های خفن توی این دره، توی شهر سیراف، این چاه هاست. حدود 70 تا چاه اینجا هست بچه ها. اینا رو دو مدل ساختن. یه مدلش روی صفحه های شنیه که اینجوری کندن رفتن پایین بین 4 تا 80 متر و دیواره هاش و اینا هم شن و سنگریزه و اینا داره، یعنی اونجایی که آب وای میسته. مدل دوم وای نیفتی بیفتی تو چاه میشه یوسف پیامبر، هیچ کی نمیتونه بیرون بیارنه و منتظر معجزه شی. مورد دوم ایناییه که روی صخره ها کنده شده. اینجوری صخره رو کندن رفتن پایین تا به آب رسیدن و تفاوتش اینه که 2 تا سوراخ اینجا داره. این 2 تا سوراخ باعث میشه که چرخچاهو نگه می‌داشته اون موقع. برای کشیدن آب بوده چرخچاه. حتما دیگه. این قطر اینم 1 متر 1 متر و 10 سانته بچه قطر چاه. فکر کنم قطر خود چاه، این اضافه اینورش نه این که حساب نمیشه، همین این دیگه. خیلی جالبه که بدونید اینجا کاملا مهندسی سازه یا اومدم میگم و اینکه این چاها مهندسی سازن کاملا و ثبت آثار ملی کشور شدن و دخل و تصرف و تخریب پیگرد قانونی داره. حواستون باشه به بناهای تاریخی ما و خیلی عمقش زیاده. ببین واقعا زیاده. جلو. و منی که میترسم از افتادن.
بچه ها سیراف همیشه از قدیم تا الان مشکل آب داشته. بعد برای ذخایر آب اینا اومده بودن دستکند کوهو کنده بودن و توی دره لیر 6 تا تنگه هم هست، خیلی وسیعه، از اون بالا تا همین پایین این دستکندا رو ایجاد کرده بودن که آبو ذخیره کنن توی این حفره ها، که حتی مثلا میگن حفره های بالایی مسیر داشته به حفره های پایینی، یعنی این آبا انتقال پیدا میکردن پایین به دست مردم میرسیدن. ولی بعدها با ورود اسلام از همینا به عنوان قبر استفاده کردن، به خاطر اینکه دریا بوده و کوه بوده، زمین خیلی نداشتن، زمین کم بوده دیگه، از همینا به عنوان قبر هم استفاده کردن. و حق با غزاله است، این چاه ها خیلی خطرناکه که در پوش نداره یا یه حفاظ بلند، خیلی خطرناکه، عمقشون خیلی زیاده. من نمیدونستم اینجا 7 تا تنگ است غزاله. 6 تا. 6 تا. سیراف چرا تا حالا ما تو رو کشف نکرده بودیم؟ تو کجا بودی تا حالا؟ این چاه دیگه. بیام؟ وای این خیلی عمیقه. واه، انگار اون ته یه دنیای دیگه میشه. بعد این پله ها جالبه که قشنگ واسه همون موقع است. در آذر 404 به شدت اینجا گرمه الان. واقعا ساعت تازه غروب 4 بعد از ظهره. یه رو به 4 ما اومدیم توی سایه یه ذره خنک شیم بعد ادامه بدیم. خیلی گرمه، خیلی. این دره پر از این منابع چی آب بود. حوضچه های آب. حوضچه فارسی من کم میشه. مخازن آب. و ما از روی این پله های باستانی عبور میکنیم. خیلی خوشگله. برداشته 8000. چون بندر سیراف یه بندر بین المللی بوده، پس به همین دلیل از همه ادیان که نه از بیشتر ادیان اینجا زندگی میکردن، رفت آمد داشتن و زندگی میکردن. بله. از کجا اینو فهمیدن؟ آزادمنشی دینی اینجا برقرار بوده، به خاطر اینکه تو قبرستوناشون استودان وجود داره. استودان یعنی استخواندان، که ادیان دیگه مثل ما قبرستون نداشتن، یه محفظه‌ای داشتن که این جسداشون رو مینداختن اونجا و در نهایت استخوناشون میمونده اون تو. از اینجا فهمیدن که اون ادیان هم اینجا زندگی میکردن. آره، من میخوام بهتون بگم چه ادیانی. خب چه ادیانایی؟ مثلا ادیان‌هایی مثل مسیحیت، یهودی ها، هندو، بودایی، اینا گفتن که اینجا بوده. و خیلی خوشحالیم که در خدمتتون هستیم. بریم بقیه ولاگ رو با هم ببینیم. بریم یه برنامه ببینیم. وارد کوچه نسوری میشیم. چقدر این گل کاغذی ها منو یاد بوشهر میندازه. آره چقدرم قشنگن، اصلا زندگی میبخشن. خب بعد کجا بریم حالا؟ چه شیبی داره. ماشاءالله ماشاءالله. از این آقای بپرسیم. شما فعلا از ویو غروب لذت ببرید تا ببینیم ما رو راه میدن داخل قلعه. بله مرسی. اینجا تعمیرات داره، بسته است، دارن کار میکنن.
ولی خیلی خفنه. من فکر کردم داری غروب رو نگاه میکنی. نگاه کن. وای. قلعه نسوری که در سال 1379 ثبت آثار ملی شده به قلعه شیخ نیز مشهور است و متعلق به اوایل دوره قاجاریه است. ساخت قلعه به امر شیخ جبار نسوری در حدود 180 سال پیش انجام یافته. در ورودی قلعه از سمت جنوب و رو به خلیج فارس است که دارای در بزرگ چوبی با گلمیخ و کنده‌کاری است. بعد از ورودی اصلی یک کشتی بزرگ وجود دارد که دارای 8 تاقچه ساده است. در طبقه دوم یک ایوان با ستون‌های سنگی و گچ‌بری‌های جالب وجود دارد. گچ‌بری‌ها شامل شاخ و برگ، گل و بوته، فرشتگان و پرندگانی است که بر رونق و زیبایی قلعه افزوده است. این بنا ویژگی معماری ساختمان‌های قاجاریه را دارد. قلعه دارای ایوان ستونداری در طبقه دوم میباشد. تزئینات گچ‌بری مربوط به این قسمت است. سبک کار و تراش آن شبیه ستون‌های بازاروکیل شیراز است. خیلی اینجا بزرگه. من تقریبا همشو دیدم ولی هول هولکی و از بالای اینجا شهر بی‌نظیر زیباست. این سیراف که بین کوه و دریاست و غروب زیبا. خیلی خوشگله. انقدر این بنا عظمت داره که اصلا باورم نمیشد انقدر عظیم باشه همه چیش. خیلی قشنگه. دوستان بهتون تبریک میگم، تا چند ماه دیگه قلعه نسوری به نظرم به هتل تبدیل میشه، یعنی مطمئنم. و نگاه ببین ویوره. بچه هتلی بشه. حالا خوب یا بدش رو به ما خورده نگیرید، ارتباطی نداره، ولی آره چون ما اصلا نمیدونیم واقعا باید ناراحت باشیم که یک بنای قدمت داره مثلا واقعا پر اهمیت رو تبدیل میکنن به یک هتل یا اقامتگاه، ناراحت باشیم یا خوشحال باشیم، به خاطر اینکه بالاخره حفظ شده این بنا. ولی از اون طرف هم دست برده شده توش دیگه. الان کلی پیریز و راه فاضلاب و خیلی کارا کردن باش دیگه، برق کشی و شما خودتون ناراحت نکنید، درست میشه. رسیدیم به آب انبار. تو جاده‌های خاکی پرسون یکی از آب انبارا رو پیدا کردیم که الان اوضاعش اینه. چقدر حیف که تا چند سال دیگه همین سقفه هم میریزه. آره و یه عالمه چیزای دیگه تو کوه دیدیم. میبینین این سوراخ ها رو تو کوه؟ هنوز اونجا هم هست. آره اینجا هم هست. چقدر سیراف قدمت داره و ما فقط ازش رد میشدیم میرفتیم نویبند، هرمز، آره نمیدونم فلان. تاریخ نهانه. بچه‌ها این جایی که الان دوربینو گذاشتم ما از اونجا براتون ویدیو گرفتیم. خب بیا پایین. آها ما اونجا بودیم براتون ویدیو گرفتیم، بعد الان اومدیم این ور. اوه میبینیم با یه فاصله خیلی زیاد اینجا دوباره پر دستکنده. میبینین؟ خیلی عظیمه، خیلی حرام.
وای باورم نمیشه. بس فکر کن پشت اونا هم مطمئنن هست، یا این ورا هم الان اگه با چشم اینا نگاه. بازم هست. اون آفرین، چپ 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 اینا. آره اینجا هم هست. وای خیلی خفنه. کل تنه کوهو کنده بودن. اصلا هنوز نمیشه ما بریم این تو، همش شی داریم بیرون رو میبینیم پرامون میریزه. شگفت زده شدیم. شگفت. خانم دکتر چی داری برامون؟ اول از همه بگم اگه تا اینجای ویدیو اومدی و ما رو سابسکرایب نکردی لطفاً سابسکرایبمون کن، لایک و کامنت یادت نره، چون از دیدن و شنیدن نظراتت خیلی خوشحال میشیم و ما رو از همیشه بیشتر به دوستای گلت معرفی کن، چون این ولاگ برامون خیلی مهم و ارزشمنده. و اگه دوست داری بیشتر از ما حمایت کنی لطفاً دکمه تانکس رو بزن. حالا این 4 تاقی که میبینید مربوط به دوره ساسانیه و خود محلی‌ها معتقدن که اینجا آتشکده بوده، چون که گچکاری داره، 4 تاقیه و اون موقع آتشکده به این شکل بوده. اما دیوید وایت هاوس که کلا در مورد سیراف خیلی تحقیق کرده و تمام در واقع هر چیزی که یعنی روی این تابلوهای تاریخیشون نوشتن که به استناد صحبت‌های دیوید وایت هاوس مثلا فلان فلان فلان. دیوید وایت هاوس میگه که معتقد اینجا کارگاه بوده و توی قسمتی از سیراف اینو گذاشتن که مشرف همه منطقه هستش، ولی خب خود اینجایی‌ها به آتشکده میشناسن و معتقدن که آتشکده بوده. چه جالب. به نظر من هم آتشکده بوده. به نظر من آخه چه کارگاهی؟ والا چه کارگاهی؟ بعد بیا نوک کوه مثلا کارگاه چی بذارن؟ بعد کارگاه اتاق میخواد نه؟ آقای وایت هاوس رو بردیم زیر سوال. وایت هاوس مارک یخچال فریزر نیست. ما یخچال مگه وایت هاوس نیست. وستینگ هاوس و اینا. ولی آتشکده بوده دیگه، مشخص قشنگ. اینجا این محرابایی که دارن همشون یه دونه اینجوری محراب دارن، بعد این گذر رو دارن، تاق دارن. اینجا گنبدم داشته. داشته یعنی ریخته؟ آره نیست دیگه. آره دیگه، اصلا اگه کارگاه هم می بود باید سقف می داشت. 100% اینجا گنبدم داشته. یادگاریای زیاد نوشتن. خلاصه که به سیراف سفر کنید و لذت ببرید. بچه اینجا بلوار اصلی سیرافه. اجازه بدید این ماشین رد شه. خب اینجا بلوار اصلی سیرافه که همه مغازه های اصلیشون هم همینجاست. لباس فروشی، گل فروشی، مکانیکی، کافه، فست فود، آرایشگاه، همه چی. سمت راستمون هم دریا رو داریم که مسافرها اکثرا اینجا مثلا اگه بخوام میتونن چادر رو بزنن، یا اگه با ماشین کمپری اومده باشی اینجا میتونی وایسی. سمت چپ هم که میرفت سمت همون کوههای تاریخی و بافت مسکونی شهر. اون جلو هم اسکله سیرافه که الان میریم اونجا رو هم با هم میبینیم. یک کافه بامزه، کافه بوهو. به بندرگاه خوش آمدین. یه انتقادی که من دارم به این شهرهای جنوبی موتوراست. آخه خیلی موتورا صدا دارن، ولی انقدر قشنگی داره که اونو میشوره میبره. چه ساحل دنجیه اینجا. وا خیلی دنجه. ما هم که داریم اینجا قدم میزنیم لذت میبریم. غروب شد هوا خیلی خوب شد واقعا بچه. اینم آتیشه.
موتور قایق، موتور قایق، موتور قایق، موتور قایق، همینجوری میریم جلو. به خاطر اینکه اینجا جنوبه و موتور باید باشه. هوا گرمه. یعنی هر قایق یه موتور جلوشه. میبینی؟ آره، حتی بیشتر. حتی به ازای بیشتر. هر قایق 2-3 تا موتور. چه آرامشی داره اینجا الان. ولی واقعا حال میده اینجا فقط بشینی و سکوت. اگه موتور رد نشه ولی. آخ راست میگی. ما الان یه چند دقیقه است اینجا نشستیم لش کردیم. نمیتونیم، پاشمون نمیاد. اصلا واقعا خیلی داره حال میده. اینجوری سکوت محض. هر از گاهی قایقا که رد میشن آب میخوره به این یکی قایقا که آره. حالا همین الان که گفت سکوت محض چقدر ماشین و موتور اومد. خبری نبود واقعا. ولی نه، این موج، صدای موجی که میخوره به قایقا و به صخره‌ها خیلی لذت بخشه. بچه‌ها میدونین که چرا میگفتن اینجا اولین بندر اقیانوسیه؟ من بگم اجازه؟ بله بفرمایید. به خاطر اینکه اینجا اولین بندری بود توی ایران که به اقیانوس هند کشتی‌ها میرفتن و میومدن از اقیانوس هند، تردد داشتن و راهش باز بود. مراوده میکردن. بندرهای دیگه اینطوری نبودن. اینم از این. پس اینجا اولین بندرگاه اقیانوسی ایران بوده و شهر ثروتمندی بوده و در واقع شهر ثروتمندان بوده، چون که خانه‌های آپارتمانی داشتن و قیمت زمین اینجا خیلی گرون بود. خیلی خیلی خفن بوده. چقدر عجیبه که یک جای، یک مختصاتی از یک دنیا اینقدر اتفاقا، یعنی مثلا یه موقعی ثروتمند بوده، یه موقعی نبوده، یه موقعی اصلا دیده نمیشه، یه موقعی شده اصلا. آره میگن به مالت نناز که به شبی بنده، به زیباییت نناز که به تبی بنده. واو. و این واقعیت. من پدرم همیشه همینو میگه، آویزه گوشم کردم از چند جا، یه جا اینجا 7-8-10 تا جا. راستی بچه‌ها یه چیزی، توی شهرهای جنوبی نوار ساحلی شما بابت اقامت خیلی به مشکل بر نمیخورید. هم اقامتگاه زیاده، هم سویت خیلی اجاره میدن. یعنی همین که توی خیلی جاها میتونید شما چادر بزنید، امنیت خوبی داره. البته که احتیاط شرط عقله و شما باید همیشه جوانب احتیاط رو در نظر بگیرید، اما به نسبت یک سری جاهای دیگه واقعا شهرهای جنوبی امنیت و احساس آرامش خوبی بهتون میده و میتونید راحت اونجا اقامت داشته باشید. بله. و اینکه من و گلسا خیلی بیشتر دوست داریم که ولاگ های این چنینی داشته باشیم که لوکیشن های از ایران رو بهتون معرفی کنیم و اصلا از اولم هدفمون همین بوده. ولی خب از اونجایی که خیلی ویو آنچنانی نمیگیره، ما مجبوریم که هی چند تا در میون این کارو بکنیم، ولی رسالتمون رو از دست نمیدیم و رها نمی‌کنیم. حتما که چون خودمون واقعا دلن دوست داریم این کار رو انجام بدیم و انقدر انجام میدیم تا اینکه به اون چیزی که باید برسیم. بله. بازم ممنون که همراهمون هستید و تا ولاگ دیگه بدرود.